بفرمایید. خدای را عزوجل که طاعتش موجب قربت است و بشکرندرش مزید نعمت. هر نفسی که فرو می رود ممد حیات است و چون برمی آید مفرغ ذات. مفرغ ذات. پس در هر نفسی دو نعمت موجود است و بر هر نعمتی شکری واجبه. از دست و زبان که براید درسته که از عهده شکرش بدراید. بنده همان به که ز تقصیر خویش عذر به درگاه خدای آورد. ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که به جای آورد. باران رحمت بی حسابش همه را رسیده و خوان نعمت بیدریغش، خوان یعنی سفره، درسته خوان نعمت بیدریغش همه جا کشیده. پرده ناموس بندگان به گناه فاحش ندارن و وظیفه روزی به خطای منکر نبرد. ای کریمی که از خزانه غیب گبر و ترسا وظیفه خورداری. ای کریمی که از خزانه غیب گبر و ترسا وظیفه خورداری.